سلام دوستای عزیزم، همونطور که میبینین امروز آموزش این شربت بار خوشمزه با موندگاری بالا رو داریم که خیلی دقیق با تمام نکاتش براتون توضیح میدم. حتما 2 آموزش بعدی رو ببینین که زولبیا با میارم به زودی براتون میذارم. اینجا مواد رو یک جا چیدم که شامل 1 پیمانه و 1 قاشق چایخوری آب هست. بعد برای اینکه شیرینی کمتری داشته باشیم 2 پیمانه سرخالی شکر میخوایم، گلوکوز 25 گرم حدود 1 قاشق سوپخوری، گلاب 50 گرم یا 4 قاشق سوپخوری، دونه هل که دلخواه و 5-6 تا دونش کافیه، زعفرون دم کشیدم حدود 2 قاشق چایخوری، بعد 1 دونه قاشق چوبی لازم داریم، 1 دونه قلممو که بهتون میگم کجا استفاده میشه و 1/4 قاشق چایخوری جوهر لیمو. ابتدا میزان آبی که داشتیم و داخل ظرفمون میریزیم. حالا شکر رو طوری میریزیم که درست وسط ظرف ریخته بشه، یعنی مراقب باشیم که دونه هاش به اطراف دیواره قابلمه پاشیده نشه و اجازه میدیم شکر خودش داخل آب فرو بره. بعدم 1/4 قاشق چایخوری جوهر لیمو رو اضافه میکنیم و حرارت زیرش رو روشن میکنیم. روی حرارت ملایم تا 10 دقیقه بهش دست نمیزنیم تا کم کم ریز جوش ها رو کف قابلمه ببینیم. حالا با قاشق چوبی شکرها رو خیلی آروم به طرف وسط قابلمه حرکت میدیم. بعد پشت این کار گلاب اضافه میکنیم، بعد دونه های هل، بعد 1-2 قاشق چایخوری زعفرون دم کرده رو میریزیم، بعدم 25 تا 30 گرم گلوکوز یا شیره ذرت رو با قاشق چوبی برمیداریم و آروم داخل شربت حرکتش میدیم تا کم کم از قاشق جدا بشه. بعد دیگه هم نمیزنیم، میذاریم روی حرارت ملایم ریز ریز بجوشه. توی این فاصله دیواره های ظرف پر از ذرات ریز شربت میشه. پس با قلممو و آب لیموی تازه روی دیواره های قابلمه میکشیم تا ذرات شربت حل بشه و باعث شکرک زدن نشه. این کارو تا انتها چند بار انجام میدیم و بعد از تقریبا 45 دقیقه شربت آماده میشه. حالا شربت رو تا داغه از صافی عبور میدیم. مقدارش رو که لحظه آخر برای تست گذاشتم رو میبینین که کاملا کشدار و عسلی شده. کیفیت این شربت واقعا عالیه. تا مدت ها داخل یخچال با در بسته میتونین نگه دارین. خیلی خوبه که برای بامیه روز قبل شربتتون رو درست کنین تا این شربت قشنگ 1 شب بمونه و کاملا خنک بشه. تا پست بعدی که آموزش یه بامیه ترد و خوشمزه رو داریم باهاتون خداحافظی میکنم. خدا نگهدار.